برام خدای مهربان، دانشجویان سمستر ششم دانشکده اقتصاد پوهنتون جمعی سلام. امیدوارم که همه شما صحتمند و تندرست باشین. درس پنجم را آغاز میکنیم. درس پنجم ما مربوط میشه به هفته سوم، یعنی اولین کردیت از هفته سوم درسی ما. در این درس عنوان درس ما هست محاسبه بازده نسبی و شاخص ارزش، که ما در این درس فرمول محاسبه بازده نسبی می خوانیم، مثالهای کار می کنیم و همچنان شاخص ارزش به ادامه درس کار می کنیم. ما و شما در درسهای گذشته بازده کل را خواندیم و یادآوری کردیم که بازده نسبی هم به خاطر استفاده در بعض از فرمول ها لازم هست. بنابراین در این سلاید میایم روی فرمول بازده نسبی کار میکنیم و یک مثال کار میکنیم که بیشتر واضح بشه. حتما به یاد داریم که تفاوت بین بازده نسبی و بازده کل تنها افزودن عدد یک هست. یعنی چی؟ این اگر ما بازده کل را داشته باشیم و عدد یک را همراه از او جمع کنیم میشه بازده نسبی. و اگر بخوایم بازده نسبی مستقل کار کنیم، شما فرمول اینجا میبینیم که قبلا هم این فرمول یک یادآوری شد در درس‌های گذشته. حالا میایم روی یک مثال که این بازده نسبی بهتر یاد بگیریم. خب مثال ما اینجا هست، شما میتونید مثال بخونید. فرض کنید اوراق قرضه خزانه به ارزش اسمی 1000 دلار و ربح 10% به قیمت 960 دلار خریداری می شود. بعد از یک سال به قیمت 1020 دلار به فروش می رسد. بازده نسبی عبارت است از. خب شما در این سوال می بینیم که ارزش اسمی اوراق خزانه که به این مثال داریم 1000 دلاره و ربح هم از 10%. حتما متوجه هستیم که این ربح 10% از ارزش اسمی محاسبه میشه. همیشه یاد شما باشه که میزان ربح از ارزش اسمی محاسبه میشه، نه از ارزش فعلی که در بازار هست یا قیمتی که ما شما اون خریداری کردیم. خب بعد میایم به قیمت خرید 960 دلار، یعنی اینا در بازار به قیمت 960 دلار خریداری میشه. یک سال نگهداری میشه، بعد از یک سال به فروش میرسه و قیمت 1020 دلار. شما از درس‌های قبلی یاد شما هست که معمولاً بازده از دو قسمت تشکیل میشد. یکی بحث ربح، معمولاً وقتی که اوراق قرضه باشه. ارزش اسمی 1000 دلار، ربح 10%. خب شما 10% 1000 دلار حساب میکنه. در طی یک سال یک منفعتی که به دست میایه این منفعته. 10% 1000 که میشه 100 دلار. دوم متعلق به چی بود؟ به قیمت خرید و فروش. قیمت خرید چنده؟ 960 دلار. قیمت فروش چنده؟ 1020 دلار. یعنی از اینجا متوجه میشه که یک مفاد هم از اینجا به دست آمده. حالا اینا رو میاریم داخل این فرمول میگذاریم. فرمول ما این هست. CFT ما همین ربح ما هست. یعنی 1000 دلار 10%. 10% 1000 دلار میشه 100. پس CFT ما میشه 100. و اینجا داریم PE. PE ما قیمت نهایی یا قیمت فروشه. خب وقت داخل فرمول بذاریم، CFT ما هست 100 و جمع PE ما قیمت آخری یا قیمت فروش ما هست 1020 و قیمت خرید ما هست 960. اینا رو وقت عمل جمع و تقسیم از اینا انجام بدیم مثلا میشه به 1.1667. خب شما وقتی که میبینیم بازده نسبی شده 1.1667 متوجه میشیم که این عدد یک اولی، عدد یک ثابت، اصل سرمایه گذاری ما هست و بعد از خانه اشاری مفاد ما هست. اگر مایل به اشاریه تبدیل کنیم، به فیصدی تبدیل کنیم، امی متنی که من این پایین نوشته کردم
ای به دست بین 16 شیر 67% مفاده و او یکم اصل سرمایه گذاری. پس ما بازده نسبی پیدا کردیم که شد 1.1667. در این مثال باز هم بازده نسبی روی اسهام شرکت ها میبینیم که اسهام شرکت ها چیگونه بازده نسبی از اونا سنجش میشه. تفاوت چندانه نداره، فرمول همون فرمول هست، فقط تفاوت در سند سهمه. 100 سهم شرکت برنا به قیمت هر سهم $300 خریداری و یک سال بعد به قیمت هر سهم $260 فروخته می شود. فروخته شده است. مفاد تقسیمی هر سهم $20 است. خب ما از یک سهم می محاسبه می کنیم، بعد متوجه میشیم که خب هر سهم چقدر منفعت کسب کرده یا ضرر کرده. هر سهم خریداری شده $300. می مستقیم داخل فرمول بعد نتیجه نهایی میبینیم. CFT ما جریانات نقدی در طول دوره. خب در طول این دوره هر سهم چقدر جریانات نقدی داشته؟ مفاد تقسیمی هستم $20. پس این $20 میشه جریانات نقدی که در طول سال متعلق به هر سهم شده. در فرمول به جای CFT نوشته میکنیم 20. مثبت قیمت آخری یا قیمت فروش ما چنده؟ قیمت هر سهم $260 فروخته شده، پس 260 هم به صورت کسر به جای PE نوشته میشه. قیمت خرید ما PB یا قیمت ابتدایی که در ابتدای دوره خریداری کردیم هست $300 در مخرج کسر. نتیجه نهایی 0.933 متوالی. خب زمانی که شما ببینیم که بازده نسبی شما از یک کوچکتر شده، قطعاً میفهمیم که بازده کل منفیه، یعنی در این معامله ضرر کرده. اگر مساوی به یک شد بازده نسبی، نه مفاد نه ضرر، و اگر بازده نسبی از یک بیشتر شد به این معنی که منفیت کسب کردیم. البته ما و شما بحث مفاد یا ضرر از روی بازده کل که در درس قبلی کار کردیم از اونجا متوجه میشیم. خب بازده نسبی ما شد 0.933. در مثال فاکشون بازده نسبی کوچکتر از یک است، پس بازده کل منفی است. که شما در بازده کل اگر به امامی مثال کار کنیم منفی میشه، که ما شما قبلا این مثال کار کردیم. میریم به مثال بعدی. در این مثال قیمت گواهی خرید بر ما دادن، گواهی خرید از شرکت بارنا $30، دوره مالکیتی و 6 ماه، قیمت فروش پایان دوره رم $37.5 در نظر بگیرید. یعنی ما گواهی خرید به $30 خریداری کردیم، بعد از 6 ماه دوباره شرکت صادر کننده به $37.5 از ما خریداری میکنه. اینجا شما میبینه که فقط تفاوت قیمت خرید و فروشه. خرید $30، فروش $37.5. اینجا CFD یا جریانات نقدی در طول دوره صفره، چون ماهیت گواهی خرید همین یک چیزی هست. خصوصیت یا همینه، گواهی خرید شما میخریم به قیمت، دوباره او شرکت تعهد میکنه که بعد از اون مدت معین به قیمت بالاتر این خریداری کنه. پس وقتی که ما عدد گذاری داخل فرمول را انجام بدیم، قسمت گواهی خرید ما صفره. چی داریم؟ به صورت کسر داریم PE و مخرج کسر هم داریم PV، قیمت فروش بر قیمت خرید. قیمت فروش یا قیمت خرید. نتیجه 1.25. بازده نسبی ما شد 1.25. در اینجا شما متوجه میشیم که به اندازه 0.25 منفعته، چون 1 اما اصل سرمایه گذاری نشان میده. اگر ما بازده کل بریم کار کنیم 0.25 میده، که قبلا ما شما در درس‌های گذشته بازده کل کار کردیم، از همین مثال 0.25 شد. وقتی بازده نسبی کار میکنیم 1.25. من در سلاید قبلی به شما گفتم که اگر ما بازده کل داشته باشیم فقط عدد 1 با او جمع کنیم میشه بازده نسبی. خب عنوان درس ما در این سلاید هست شاخص ارزش یا ویلت اندکس. شاخص ارزش هم معیاری هست که در سرمایه گذاری های
مالی معمولا زیاد قابل استفاده در بازارهای مالی قابل استفاده هست که ما شما در این سلاید فرمول شاخص ارزش میخوانیم و یاد میگیریم که شاخص ارزش چگونه محاسبه میشه. در ابتدا داریم برای نشان دادن اثر تجمعی بازده از شاخص ها استفاده میکنه. ما شما در بازده میایم محاسبه میکنیم که سرمایه گذاری که انجام دادیم بعد از یک مدت چقدر منفعت، ضرر یا منفعت یا ضرر متوجه شد. اما در شاخص ها ما میایم اثر چندین دوره با هم دیگر محاسبه میکنیم تا نتیجه نهایی بتوانیم پیدا کنیم. مثلا میایم یک سرمایه گذاری تا 10 سال، 15 سال، 20 سال و یا بیشتر از او بازدهی از او محاسبه میکنیم تا نتیجه نهایی را سرمایه گذاری به دست بیاریم. مثلا سرمایه گذاری صورت گرفته تا 20 سال یا 10 سال نتیجه نهایی سرمایه گذاری چی بوده؟ آیا در نهایت منفعت یا ضرر؟ خب شاخص ارزش به WI نشان میدن. اینجا ما داریم WI N. N هم عمومو سال نشان میده، مثلا میشه به WI 0 ضرب در 1 جمع TR1. 1 جمع TR1 شما رو دیگه باید قطعا یاد داشته باشیم که TR برای ما بازدهی کل نشان میده و وقتی با عدد 1 جمع میکنیم بازده نسبی. پس این قوسه که شما می‌بینیم بازده نسبی یکی از سال‌ها رو نشان میده. مثلا بازده نسبی سال اول ضرب در بازده نسبی سال دوم و می ترتیب سال سوم، چهارم، پنجم، هر تعداد سالی که بود و بازده نسبی سال آخر. اگر 5 سال بود در نهایی میشه سال پنجم، اگر 10 سال بود، اگر 20 سال بود، هر تعدادی که باشه. پس ما برای پیدا کردن شاخص ارزش به چی نیاز داریم؟ به بازده نسبی. هر تعداد سال که میخواییم شاخص ارزش رو پیدا کنیم اول باید بازده نسبی همون دوره سرمایه گذاری رو پیدا کنیم. در درس‌های قبلی اگر یاد شما باشه گفتیم ما بازدهی معمولا از طریق بازدهی کل پیدا میکنیم، اما نیاز داریم بازده نسبی رو پیدا کنیم. به خاطر چی؟ گفتیم به خاطر که در بعضی از محاسبات دیگه ما این ضرورت داره. حالا رسیدیم به همون قسمت که چرا ما بازده نسبی پیدا میکردیم. حالا متوجه شدیم به خاطر پیدا کردن شاخص ارزش ما نیاز داریم به بازده نسبی. پس بازده های نسبی با هم دیگر ضرب میشه و در نهایت شاخص ارزش پیدا میشه. اجزای این معادله من قبلا هم به شما گفتم، باز هم به خاطر یادآوری بیشتر در اینجا نوشته شده. WIN شاخص ارزش تجمعی چیزی که ما میخواییم پیدا کنیم. WI 0 معمولا مقدار سرمایه گذاریه. برای آسانی کار ما میاییم از یک افغانی از یک دلار محاسبه میکنیم، بعد میتونیم اون با کل سرمایه گذاری خود تعمیم بدیم یا میتونیم کل سرمایه گذاری نوشته کنیم. ما میتونیم اینجا نوشته کنیم 1 میلیون دلار، میتونیم نوشته کنیم 1 دلار، میتونیم بنویسیم 10 میلیون افغانی، میتونیم بنویسیم 1 افغانی. اگر ما از 1 افغانی پیدا کنیم خب منظور میتونیم که از کل سرمایه گذاری خودم پیدا کنیم. پس WI 0 مقدار اولی سرمایه گذاریه. باز بنان به خاطر آسانی کار معمولا میتونیم از 1 دلار محاسبه کنیم. پس نوشتن عدد 1 اینجا هیچ تأثیری در فرمول ما نمیگذاره اگر بنویسیم یا ننویسیم. ما میایم بر مبنای فیصدی رو کار میکنیم و میتونیم نتیجه نهایی و کل سرمایه گذاری خود تعمیم بدیم. خب WIN متوجه شدیم، WI 0 متوجه شدیم. بعد میایم روی قوسایی که داره TR1 تا TRN هر تعدادی که میخوایم باشه، این بازده کل دوره‌ای در شکل عشری، البته بازده کل جمع 1، اینجا یک عدد 1 هم داره. TR بازده کل نشان میده، TR اول، TR دوم تا TRN که در این قسمت داریم عدد 1 هم ثابت به او اضافه میشه که در نهایت قوس ما میشه بازده نسبی. در این سلاید یک مثال کار میکنیم. ابتدا یک تعریفی هم داریم. شاخص ارزش عبارت است از عددی که اوسط ارزش مجموعه از اقلام مرتبط با یکدیگر را بر حسب فیصدی از همان اوسط
در فاصله زمانی دو تاریخ بیان کند. خب، میبرو مثال. شاخص ثروت تجمعی برای دوره 1927 تا 1931 با استفاده از بازده نسبی به صورت ذیل خواهد بود. خب در چپتر شما یک جدول هم هست که در او جدول چندین سال شاخص های مختلف ذکر شده، بازده هم ذکر شده و از شاخص هم ذکر شده. انشالله باز به چپتر که مراجعه کنیم میبینیم. از داخل او چپتر ما آماده بازده 5 سال جدا کردیم، 1927، 28، 29، 30 و 31، و میخواییم با استفاده از بازده کل ای 5 سال شاخص ارزش را پیدا کنیم. فرمول شاخص ارزش را شما در سلاید قبلی دیدیم که ما میاییم بازده کل را جمع عدد 1 میکنیم که بازده نسبی به دست بیاید و اینا رو با هم دیگر ضرب میکنیم. خب حالا میاییم ما در آخرین سال میاییم بازده آخرین سال شاخص ارزش آخرین سال را در نظر میگیریم. WI 1931 یعنی شاخص ارزش 1931، یک سرمایه گذاری که در سال در اخیر سال 1926 یا شروع سال 1927 صورت گرفته، بعد از 5 سال در ختم سال 1931 چیگونه بوده. خب می‌نویسیم که WI 1931 مساوی میشه به 1، یعنی 1 دلار سرمایه گذاری. بعد سال 1927 بوده 0.3620، عدد 1 با او جمع کردیم بازده نسبی شده 1.36620. در سال 1928 بوده 0.42695، عدد 1 با او جمع کردیم شده 1.42695. در سال 1929 منفی بوده، وقتی منفی بوده عدد 1 با او جمع کردیم، یعنی بازده کلمو منفی بوده، عدد 1 که با او عدد جمع کردیم شده 0.92، احتمالاً چیزی حدود 0.8% منفی بوده در سال 1929. در سال 1930 همچنان منفی بوده، یعنی بازده کلمو منفی بوده که عدد 1 با او جمع کردیم عدالت منفی بینیو شده 0.76084. در سال 1931 هم منفی بوده، بازده کل منفی بوده، عدد 1 با او جمع کردیم که بازده نسبی به دست بیاید شده 0.58279. خب ما 5 تا بازده نسبی در طی این 5 سال داریم. اینا رو با هم دیگر هر 5 تا قوس ضرب میکنیم و در نهایت وقتی عدد ضرب عدد یکم باشه هیچ تغییری وارد نمیشه و در نهایت نتیجه شده 0.79591. حالا این شاخص ارزش ما در سال 1931 با استفاده از این 5 سال مفهوم از چی هست که در اینجا نوشته شده. بنابراین یک دلار سرمایه گذاری در پایان سال 1926 یعنی ابتدای سال 1927 اگر یک دلار سرمایه گذاری شده باشه، در پایان سال 1931 فقط حدود 80 سنت، یعنی 79 سنت و 59 کوچکترین عدده که از سنت کوچکتره، اگر این روند کنیم میشه 80 سنت. علت این امر ضررهایی است که در 3 سال گذشته یعنی در سال 29، 30 و 31 وجود داشته. نهایتا نتیجه گیری ما از پیدا کردن شاخص ارزش اینه که 1 دلار سرمایه گذاری در ابتدای سال 1927 با همین شرایطی که پشت سر گذاشتانده در ختم سال 1931 حدود 80 سنت ارزش داره. این نتیجه نهایی از کار شاخص ارزش. عنوان بعدی ما هست اوسط حسابی که من مطمئنم همه شما با اوسط حسابی آشنایی دارین، چرا که مثلا نمرای هر سمستر خود شما محاسبه میکنیم، نمرات خود مجموع میکنیم، تقسیم تعداد نام میکنیم، که این قطعا مطمئنم همه شما با اوسط حسابی آشنایی داره. یکی از شناخته ترین فرمول های حسابی برای اکثر مردم اوسط حسابی هست که بور به انگلیسی arithmetic mean یاد میکنن. و اگر ما بیایم بگیم ما میخواییم اوسط بگیریم و نگیم کدام اوسط، هدف ما اوسط حسابی هست.
که اوسط گرفتن شما قطعا یاد داره. خب یک بار دیگه تکرار میکنیم، اوسط تصویر معمولا با علامت x بار نشان میدن و فرمولی هم هست x بار مساوی میشه به سیگما x بر n. به صورت کسر ما مجموعه از اعداد مورد نظر میاریم و به مخرج کسر تعداد من میسیم. آیا 5 تا عدد خواستیم اوسط بگیریم، 6 تا، 7 تا، 10 تا، 20 تا، هر تعدادی که بود عدد تعداد اینا که n و مخرج کسر میاره. در سلاید بعدی میاییم یکی از مثال ها کار میکنه. خب در این سلاید شما میبینیم که از یک جدول من به شما ارقام را آوردم، بازده کل از سال 1970 تا سال 1979. همه قسمی که شما میبینیم در سال 1970 3.51%، بعدی 14.12%، بعدی 18.72%، و در این سال در سال 1973 شما میبینیم منفیه. بازده منفی یعنی چی؟ یعنی ضرر. یعنی امی کمپنی اگر ارقام از کمپنی باشه 14.5% نسبت به سال گذشته ضرر کرده. به همون ترتیب سال بعدی باز ضرر از افزایش پیدا کرده به 26% ضرر، و پس در سال 1975 مفات کرده 36.92، همچنان 23.67، باز در سال 77 ضرر کرده 7% ضرر کرده 7.17%، به سال 1978 مثبته 6.39 و اوناز به سال 1979 هم مثبته. خب فرمول ما شما در سلاید قبلی دیدیم. حالا میایم، خب فرمول داشتیم شما که x بار مساوی میشه به سیگما x بر n. خب اوسط ایستوی مساوی میشه به مجموع ای اعداد، یعنی 10 تا عدد با هم دیگر جمع میکنه. شما صورت کسر ببینیم، هر 10 تا عدد در صورت کسر نوشته کردیم. اعداد که منفیه به شکل داخل قوس منفی گرفتیم، یک دانه منفی، دو تا منفی و همچنان 3 تا عدد ما منفیه. خب اینا رو وقتی با هم دیگر جمع کنیم صورت کسر ما تقسیم چی میشه؟ تقسیم عدد 10. چرا؟ به خاطر اینکه اینا 10 تا هست. 10 تا عدد در صورت کسر جمع کردیم، تقسیم بر عدد 10 میکنیم، نتیجه نهایی ما میشه 7.38. یعنی اوسط حسابی ما از همه بازده ها شده 7.38. اگر به زبان امور مالی صحبت کنیم میگیم که ای به طور اوسط اگر کسی سرمایه گذاری میکرد در همی شرکت در طی 10 سال به طور اوسط 7.38 سالانه 7.38% مفاد کسب میکرد. خب درس پنجم ما به همه قسمت ختم میشه. تا درس بعدی خداحافظ و نگهدار شما.